دوستان عزیز، این پروژه هفته که خوندیم پروژه خیه سورا. با پروژه خیه سورا خخمه اسرائیل میگون که ابراهیم موین علیه السلام بازگشته عمدن از عقیدت اسحاق. خواهش داشتن که خواهش بر علما به جا بیارم، رفته عقیدت اسحاق مسیحای به جا بیارم. چی شد که خداوند تعالی گفت که فرمانی من تو گذشتی، به درگاه من تو مقول، ترسی که به من داری مقول، اکنون میدونم که تو چخیل دمت دوست، فرزندی یکی یگانه، فرزندی دوست میدونستی که به من قربان میبرانم گفتی تو دمت دوست. ابراهیم موین گشته همسادین خانه، به محلت درامدن زمانه آوازه سر میشه. زنی ابراهیم سارا ایمن علیه السلام منو خواهیافتیم وفات کردین. تورات اقدس میگه که ابراهیم موین خداوند تعالی میخواست که سنجه. ابراهیم جل میگیرن، ابراهیم خفه میشون، از کاری مسوا کردگیشون پشیمون میشون. یک دم میگون که خداوند گفتی فرمانی توی به جا آوردم رفتم، نخواد که زن من پیشم گیری. ابراهیم پشیمون میشون نمی. میگه تورات اقدس ابراهیم موین علیه السلام پشیمون که نشدین. غیر از این خواهش داشتن که خلق خوف نبرن، خلق اویله نکنه که ابراهیم خفه شده پشیمون شدن. گفته چیکار میکنن؟ ابراهیم به سخت رسید، زن خودشونو بای دادن، لیکن ابراهیم موین علیه السلام حسپیت کرده، سخن میکنن، تعریف های خدا رحمتی سارا ایمنو میکنن زنشونه، گریان میشون. و لیفکوتا در تورات اقدس نوشته که کافی لیفکوتا میده اومده، چون میده از سخنی کچت کم گریه کردن. میگه کم گریان شدن ابراهیم موینو، چون کچت مقصد که با مردم نگویم با که ابراهیم گریان شده، نه اینکه فقط بالی سارا رفتگیش. ابراهیم گریان شده که پشیمون من چوه پشت کاری میسوا رفتم، زنم منو خواهیافت. هم خیلی اویله نکنم گفته، آدم ها خوف نبرن گفته، ابراهیم موین علیه السلام کمکک گریان شدن. غیر از این میدرش آمده میگه که و ابراهیم زاخین با بیامیم و دونه برخت ابراهیم بکل. منهاج یهودیان بخاری هر سفری که ماها برینج که تی گوشت اوقات باشه، اگر خوراک باشه، ما همین پاسخه ما استفاده میبردن. و ابراهیم زاخین با بیامیم و دونه برخت ابراهیم بکل گفته میخوردن. این خصوص کجا بودین؟ این بوده که شب شبات وقتی بخش خوردن. چوه؟ که میگون که این طرف در پاسخ نوشته شدگی خداوند تعالی چی خواهیشه که داشتن ابراهیم موین علیه السلام همه مرادشون برسیدن. و ابراهیم زاقین ابراهیم پیر شدن و هشم بره خدا برخاکه چه کاری که خواستن. میگون که خخامیم بکلش چه؟ همه چیز چی بوین؟ میگون که این طرف به ابراهیم موین علیه السلام غیر از اسحاق دخترم داشتن. دو دخترشون که بود جا نوشتگی بکل. میگو که میدراش بکل نخوان بیکل خوان. حالا ما بخاری ها با بیکل گفتگی نامی زن بو، بیکل میگفتن، بیکل برومدگی نامی زن از نامی دختری ابراهیم موین علیه السلام. یعنی ابراهیم به خدا هم پسر دا، هم دختر دا، هم بایگیری و دولت دا. ابراهیم به همه چیز بود. یعنی آدمیزاد تا اگر فرزندش گیردش به زن و فرزندش رو باید باشه، اگر آدم بای گفته نمیتونیم. آدمیزاد بایگیریش دولتش فرزند داشت. چطوری که نوشته شده که یعقوب موین علیه السلام چطوری که عمری دراز 147 سال عمر کردین، لیکن یعقوب چی میگون؟ عمری شیرینی لذت بردگی ما 34 سال. چرا؟ 147 سال حیات کرده 34 سال میگید؟ میگون که یعقوب ها، چون که میگون خانه بچه ها میده بودن با تا یوسف فروخته شدگیش. یوسف بود چند؟ 17 سال بود. 17 سالگیش فروختن. 17 سال میگم ما بچه‌ام کتی کیف کردن. یوسف اخوانو گم 22 سال. بعد 22 سال یافتم مصرعیم اومدم. مصرعیم شدم. یوسف کتی چند سال؟
17 سال بایم بعد 17 سالش منو خوافتن 130 عمدن 17 سال خیاستن 147 منو خوافتن 17 و 17 34 همه زنوب بچه‌ام فرزندم گیردم به من میگم این حیات شیرینیش همی اگر خدا نکرده یک آدم بچه‌ش اگر خودش فسونده یگان جا فسونده شبات خونه یگان کس میمونی فسونده یک بچه سر دستخوان نرسه آدم یک گم کدگی باره میشه یک گم کدگی باشه نمیرسه هم خیلی میگم که خوب اینا رو شلون شیرینی لذتی حیات آدم کدوم وقتی که فرزنداش خشتوراش زن و فرزنداش گیردش به همین هم اورام اینا وقتی که دعا میکنه خدا میگه که من همه چیز دادم با اورام هم زن هم پسر هم دختر انیمی باشه بایگیری آدم سلامت باشتون رحمتی کنم خلف سلامت رحمت فقط ممنون نام خود را گویید نامم از کدام شهر است؟ باروخ بابایف از شهر سمرقند از شهر سمرقند بسیار ممنونی بسیار